من مشهد یکی از رفقام تاجر کاسب تو پاساژ یک دو تا دهنه مغازه داره. چند سال قبل به من میگفتش که آقا من خیلی برکت نداره زندگی، زحمتمو میکشم اما کاسبیم خیلی برکت نداره. بهش گفتم خمس تو که میدی؟ این که معلومه میدم. بهش گفتم ببین من یه چیزی بهت میگم اینو انجام بده ان شاءالله که خدا برکت تو کارت میذاره. بیا یه درصدی از سودی که پیدا میکنی ولو کم ولو 1000 تومان، مقدارش مهم نیست، اصل کارت قشنگه، یه درصدی بیا با امام حسین شریک بشو. اون وقت اولا مواظب باش شریکت امام حسینه، از هر راهی درآمد در نیاری یا خیانت به شریکت نکنی. ثانیاً اون پولی رو هم که سهم امام حسینه حق نداری دست بهش بزنی، اون رو خرج دستگاه امام حسین کن ولو 1000 تومان. یک دو سال بعد رفتم دیدمش، گفت حاج آقا زیر و رو شد زندگی. بهش گفتم که ببین اهل بیت نیاز به پول ما ندارن، خودمون وصل به کر میشیم، پاک میشیم، رشد پیدا میکنیم. اگر کسی گمان بکنی که اهل بیت نیازمند به پول ما هستن هنوز مشرک. معرفت به امام